برای ما توضیح بدن زمانی که سال جدید آزمایشگاه خانم بیری آزمایشگاه بله برای پاروزی برای نوروزی دقیقاً میخوام به ما بگن که چه اتفاقی میفته که یک سال جدید میاد و بهار میشه شروع بهار میشه و چه اتفاقی در کره زمین میفته توی بله. علم نجوم هست که ما رو به سال جدید خانم بهیم سال تحویل شده سال تحویل 13 و 7 دقیقه و 28 ثانیه. اون موقع نهار موقع میگه. خانه ببینید. بعد از نهار. جانم. ساعت 13 داریم. شوخی گرفته. چشم اگه ساعت 13 تو تقویم نوشته بود. چشم 12. پس چرا ساعت ما تا 12 بیشتر نداره؟ آها ساعت خونه تو تا ای بابا ساعت من معذرت میخوام تعطیلی هستم نه این که بعد از اون خونه پداست دیگه آقای مسعودی اگه بعد دیگه بعد آخره انقدر که توجه میکنه به دست من اون یکی که بعد از ظهر بعد از اینکه سبزی پلو با ماهی آماده شد سر سفره منم که شکمو من نهار با این جابه در اومده و تو هم نپیچی بزا حرفشو بزن نهار با این جابه نمون نهار با هیچ عوض نمیکنی نه نه خب بفرمایید یه بچه مثل من همیشه گشنه است میفرمی حتماً حتماً حواستون باشه خونه بزرگترها امسال عید استثناءً نریم خودمون با پدر مادرمون سر سفره هفت سین بشینیم تا ساعت یک بشه و اون لحظه ای که سال جدید روز اول فروردین شروع میشه جواب منو ندادی پس ایدی هم نگیریم دیگه ایدی هم نگیریم ایدی هم میتونم به صورت دکار دکارتش آره عکسش هم میتونم امسال که ما خونه بودم پدروشی میگه جواب مونو ندادی سوال چی بود گوشی پده سوال به همون تو چی نگو چیگه گوشی پده سوال پشای جهان به جهان بگیر چرا ارز کنم که زمانی که کنار بزرگترها هستید اول اجازه بدید بزرگترها صحبت کنم بعد شما این میگه که ساعتمون که 12 تا بیشتر نداره شد 13 و 7 دقیقه 28 ثانیه بعد از این ساعت 1 و 27 دقیقه و 28 ثانیه بعد از بعد از ساعت 12 تقریبا وقت خانم بهی جانم اینو کارش نمیشه کرد ما سفارش داره اون موقع یعنی ساعت سال تحویل رو عوض کنیم بله مثلا به نظر ساعت 3 بلیط اتوبوس نیستش که شما برید استرداد کنم بچه ها این ساعت و دقیقه و ثانیه بر اساس محاسبات نجومی به دست اومده چی؟ محاسبات نجومی نه خیلی مطلب سنگی بود آقا این ما این نوروز نیست که نوروز بچه ها نوروز بیا نوروز بچه ها جواب میدم بیا نیم ساعت دیگه بیا پشت نوروز اون دوست شما که اسمش نوروزه منظورمون نیست نوروز یعنی روز جدید و روزیه که خورشید توی آسمون یه موقعیت شگفت انگیز پیدا میکنه همینقدر شگفت انگیز خانم بهی کلاش افتاد سر این دختر ما دست شماست بله خیلی ساکته یک دنیا سوال دارم خیلی این سوال بپرس ببین خانم بهی سوال بپرس ببین فهمی که تو هم زبان داری آله عزیزم خانم بهی جانم چرا نوروز خب سی اسفند نیست چرا یکی فروردینه آها بچه ها برای اینکه شما اینو متوجه بشین من میخوام یه دونه ماکت بهتون نشون بدم میریم ماکتو بیاریم با هم گل بسر بریم ای قربان این دخترم برم دختر خیلی باهوشه یاد بگیری ذره من نمیخوام جیگره پسر جیگره قلب عسل میشه هر چند هفته بین بچه‌ها فرق می‌ذاری؟ ما فرق نمی‌ذارم. تو این عقل ندارم. اون داره. قربان شما. این که گفتید خورشید شگفت انگیز میشه یعنی چی؟ چه تو خورشید چه اتفاق شگفت انگیزی براش میفته؟ آره ممنونم ازت. بله. پسر. بله. به نظرت این چیه این زرده؟ این زرده تخمه مرغ. آفرین. پداگوژی این سفیده چیه؟ زرده تخمه مرغ. سفیده؟ بله. سفیده تخمه مرغ. این ماهه که به دور زمین میچرخه آفرین بود بسن خدا وکیلی خدا وکیلی بابا دست بزنیم دست بزنیم پدا برید مرسی گل به سر جانم بگو به ما این چیه من میگم گل به سر همه درساشو خوب خونه آره گل به سر باری که الان این خورشیده این زمینه و اینم ماهه همونطور که میدونید بچه ها خورشید به دور زمین نمیچرخه
نمیچرخه. آفرین، خورشید به دور زمین نمیچرخه. پس چرا ما صبح که از خواب بیدار میشیم میبینیم خورشید طلوع میکنه تو آسمون، حرکت میکنه، غروب میکنه؟ ما حرکت میکنیم. بگو ای جانم پسر، یه بار دیگه بگو. ما حرکت میکنیم. یعنی چی ما حرکت میکنیم؟ من تو خواب رو میرم از اینجا میرم خورشید حرکت میکنه. آره بیچاره کرده منه. بچه ها ما احساس میکنیم که داره خورشید حرکت میکنه. بیا با هم سلام برای ماهتون میچشونه، سیاهتون، صبحتون بخیر باشه. خوشگلای من، حال دلاتون چطوره؟ امیدوارم که حسابی سرحال، قبلاق و با انرژی باشید. دلتون بگردم من. خب بچه های کلم برنامه های صبحگاه دیگه کلی لذت بودید. یه عالم برنامه دیگه هم داریم که قراره با هم دیگه ببینیم و ازشون لذت ببریم. فردای چشماتون بشم قشنگای من. سلام به روی ماهتون عزیزای دلم. خب دورتون بگردم من. بازم ادامه برنامه های صبحگاه با هم دیگه میبینیم، با هم دیگه لذت میبریم. اما قبل از هر چیز که کلاس رو بخوایم شروع کنیم، میخواییم با نام و یاد خداوند مهربون شروع کنیم. حالا من دفترم رو میبینم ببینم کدوم دوستمون امروز قراره که برامون قرآن بخونه. بله خب امروز قراره آرا جان قرایی پسر گلم برای ما قرآن بخونه. آرا جانم دارت بگردم من ببینیم شما رو عزیزم. آراد خوشگلم، سلام. سلام قربونه برم من عزیز دلم، صبح شما بخیر باشه قشنگم. شما هم بخیر. خب فردای چشمت بشم من. آراد جانم آماده ای برامون قرآن بخونید؟ آره. بله من از شما میخوام شما برای من سوره نصر رو بخونید. فردای چشمان بلد نیستم من. بله دیگه ذره شده. اشکال نداره با هم میخونیم قشنگم. بسم الله الرحمن الرحیم. این ایتینا کر کسر ازا جا نصر الله و الحد بله و لعیت و لعیت ان و لعیت ناصر ید قلون بی دین الله بی دین الله افواجا افواجا فسفته به هم بته به هم ده به رب بکه وستغفرهو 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 إنه كان توابا كان توابا صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد و آل محمد مجل و جهان. هزار آفرین عزیز دلم. آره جانم قربونت برم من. خیلی خوب و عالی برای ما خوندی، دارید بگردم من شما رو میبوسم عزیزم. دست شما درد نکنه قشنگم. ممنونم از شما جان دلم. جانم خانم امروز آرد داریم؟ بله قربونت برم من. بله داریم خانم. من آرد ندارم. نه خالی دارم. متوجه نشدم. نداری یا داری؟ هیچ نه میگم دارم. باشه قربونت دارم من. خب عزیز دلم
دست شما درد نکنه، دورت بگردم. خدافظ. خب حالا بچه های گلم، قراره ذکر هفته رو ما داشته باشیم، اما قراره کدوم دوستمون بخونه؟ بله من الان نگاه میکنم ببینم کدوم دوستمون قراره برای ما ذکر هفته رو بخونه. خب بله بچه ها، رسام جان عزیزم قراره برای ما ذکر هفته رو بگه. رسام خوشگلم، دارت بگردم من ببینم شما رو قشنگم. خب رسام گلم، خوشگل من. بله خب رسام جانم عزیز دلم، تصویر نداری؟ قربونت برم، من تصویرت رو هم نداری رسام جان. خب سلام، فرده چشمات بشم من. سلام. قربونت برم من، خوابی داره بگردم؟ نه. فرده چشم ناراحتی؟ سلام خانم سرکارم، صبحتون بخیر. صبح شما هم متوجه نشدم چی؟ دوباره کیپ شده خودش میگه. کیپی دوباره میخوره. زود سرما میخوره. آها دوباره سرما دوره بگردم. خیلی مراقبت کنم. رسام جانم از خودت. فرده بشم. باش. خب رسام جانم عزیز دلم، آماده ای برای ذکر هفته رو بگید؟ امروز چهارشنبه است. چهارشنبه. آفرین آفرین، امروز چهارشنبه هستش. خب رسام جانم میخوام شما برای من ذکر هفته رو بگید، آماده ای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خب رسام جانم، بله بشین رو صندلی. بله بشین. خب حالا قربونه برم، من میخوام شما برای من ذکر هفته رو بگین، آماده؟ بله. قربونه برم من. خب با هم بگیم باشه؟ باش. خب توی تموم روزا قبل چهارشنبه ها، توی تموم روزا همه روزا چهارشنبه ها، خدا رو میشه یاد کرد، شادی ها رو زیاد کرد. خدا شادی ها رو زیاد خدا رو میشه یاد کرد. خدا رو میشه یاد کرد، شادی ها رو زیاد کرد. شادی ها یاد کرد. بله ذکر خدا معلومه، ذکر خدا محرومه، یا حی و یا قیومه، یا محرومه یا قانونه، یا حی و یا قیومه، یا قانونه یا قانونه. هزار و بگردم رسام جانم. خب عزیز دلم دست شما درد نکنه، فرده چشمات بشم من. ممنونم از شما. ما رسام جانم باید حسابی تمرین بکنید. باشه قربونت برم من. باش. باریکلا عزیز دلم دست شما درد نکنه. خب ممنونم از فرده چم. حالا بچه ها یکی از شعرها رو هم میخوام، پسر گلم رسام جان رو علامت بزنم. خب یکی از شعرها رو میخوام پسر گلم ماهان جان برای ما بخونن. خب ماهان گلم دورت بگردم من ببینم شما رو عزیز دلم. ماهان جانم قربونت برم من، برای قشنگم، خوشگل من. سلام صبح بخیر. سلام قربونه برم من، صبح شما هم بخیر، فرده چشمات بشم من. خب ماهان جانم اخم چرا داریم؟
لبخند بزنین دوری بگردم خوشگل تر بشیم. آها حالش داره بگردم. خب مامان جانم فده چشمات شمن، آماده ای برامون یه شعر قشنگی که یاد گرفتیم رو بخونی؟ چه شعری بسه رنگی همه رو بسه بخونیم؟ میونه تیکه ابرا تو آسمون اون بالا رنگین تموم زیبا شده دوباره پیدا رنگ با رنگ و قشنگ مثل یه شهر فرق تابش نور خوشید ساخت هلالی قشنگ رنگین کمون چون رنگ هفت رنگ بنفش نیلی آبی سفت در نارنجی قرمز. هزار آفرین داره بگردم من باری کلا به شما ماهان جانم، عالی خوندی فدت شم، دست شما درد نکنه عزیز دلم. خب ممنونم از شما بچه های گلم، خوشگله من. امروز ما یادتونه گفتیم که قراره سبزه درست بکنیم، قراره با هم دیگه یاد بگیریم که چجوری سبزه خیس بکنیم برای سفره هفت سینمون. آفرین بچه ها، تو اولی مرحله، تو اول مرحله اولی که انجام قراره بدی، سبزه هم یعنی گندم، ماش، عدس، هر چیزی که قراره خیس بکنیم. و چون زمان گندم کوتاه‌تره ما گندم رو خیس میکنیم، اما بعضی هستن که مثل باربو جان سبزشون رو زودتر خیس کردن. چرا؟ چون دیر رشد میکنه مثل عدس. یعنی باربو جان از هفته پیش سبزشون رو خیس کردن چون که دیر رشد میکنه، به خاطر همین تا در بیاد. ما امروز میخواییم با همدیگه سبزه خیس بکنیم. چجوریه بچه ها؟ شما یه ظرفی رو برمیدارید یا یه مشت گندم یا اون مقداری که دوست دارید مثلا برای ظرفتون باشه، یه کاسه رو پر نکنید، اندازه یک مشت مثلا کافیه، میریزید توی ظرف یه کاسه و روش رو پر از آب میکنید. آفرین آفرین بچه ها، بردیا جانم سبزش رو خیس کرده. حالا بچه ها بهتون نشون میدم. بچه ها بعد توی کاستون میریزید دوش رو پر از آب میکنید. وقتی پر کردید میذارید دو سه روز بمونه. هی آبش رو عوض میکنید. بچه ها چند روز آبش رو عوض میکنید. بعد از اون یک دفعه میبینید که جوونایی کوچولو کوچولو ازش اومده بیرون و اونجا چشم تا میارم. چشم داره بگردم. بچه ها میبینید جوونه های کوچولو کوچولو زده بیرون. وقتی که جوونه ها رو دیدی دیگه چی کار میکنید؟ آبش رو کلن خالی میکنید، توی اون ظرفی که میخوایید پهن میکنید و بعد روش رو دستمال نمدار زده، یعنی دستمالتون میگید زیر شیر آب خیس که شد چلی میدش، بعد روی این سبزه ها، روی این گندم ها پهن میکنید. بچه ها چند روز این کار رو انجام میدید تا سبزه های سبز میشن و رشد کنن. خوشگله من، سبزه ها میپرسید که چرا مثلا ما یه بار عدس استفاده میکنن، یکی ماش، یکی گندم. بچه ها خب مثلا بعضی دیرتر رشد میکنن، بعضی زودتر. خب چرا همه رو یه چیز استفاده نمیکنید؟ بچه ها اسمش سبزه هستش، یعنی هر گیاهی که سبز هستش، درسته؟ و بچه ها عدس، گندم، ماش و تمام اینها وقتی که رشد میکنن برگاشون فرق داره. برگاشون یکی برگاش تیزه مثل گندم، یکی برگاش گرد فرفریه مثل عدس یا مثل ماش. هر کدوم برگاش فرق میکنه. حالا شما دوست دارید توی سفره هفت‌سینتون هر مدلی که باشه اون رو میتونید خیس بکنید. حالا میخوام یه دور ببینم، بذار ببینم اول سامیار جانم پسر گلم چی میخواد به ما بگه. خب خوشگل من، ببینم اتون. سامیار جانم دوری بگردم، من شما رو بس کردم. پسر قشنگم سامیار جانم، من شما رو بس کردم، دوری بگردم من. بذاری تو قطع کنم الان، من دوباره شما رو بس کردم. آها بس شد پسرم.
سلام قربونت برم من صبح بخیر باشی تره چند آهان طوری بگردم من گندم گندم داریم گندم من آها گفتیم برای چهارشنبه چیز بکنید نکردین اشکال نداره بعدت بشم من خب شما میتونی قربونت برم من سمت گندم که باشه خب زود سخت میشه خب شما میتونی برید یه مغازه ها خب یک کوچولو گندم ازشون بگیری خب گندم داره مثلا آها آره حالا هر جایی که میدونی قربونه دارم من فقط دیگه دیرتر خیس نکنی یا سعی کن تا شنبه خیس بکنی باشه که در بیاد سبز بشه بلند بشه خوشگل بشه قربونه دارم من خب آفرین به شما سامیا جناب فده چم همین بله عزیز دلم خب بله خدافز قربونم بله بچه ها سبزه رو خیلی ها گذاشتن حالا بچه ها میخواییم ببینیم که چند نفر سبزه عیدشون رو خیس کردن یعنی سبزه عیدشون رو درست کردن خب ببینیم هر کی بچه ها سبزه عیدش رو درست کرده دستش رو بیاره بالا آفرین آفرین بله میبینم که خب خیلی هستن خب بردیا جان آراد و مهرد گلم بارگو جان رسام جان مهرسام جان خب پندار گلم اینا بچه ها خیس کردن کیا موندن؟ ما موندیم یعنی چی؟ یعنی امیر ارسلان جان آراد جان یاسین جان سامیار جان و پندار جان و پندار جان شما مگه نگفت خیسته آه خب و ماهان جان بچه ها حالا ماها سبزم رو میخواد امروز خیس بکنیم وقتی قرار خیس بکنیم از تمام مرحله‌هاش میتونیم عکس بگیریم و برای من بفرستیم تا همه جمع بشه و کلی کیف بکنیم خب یاسین جانم جون دلم عزیزم خب یاسین جانم برو بدارم ببینم شما رو خب سلام خانم فرزنده اینجا که گفتین بریزیم من متوجه نشدم گفتین چی کار کنیم چشم رو بیارم الان میگم فقط یاسین جانم صدا خیلی بده چرا دستگاه عوض شده نه؟ بله با تبلتم گرگوه برم من خب اشکالی نداره الان میگم باشه خب آفرین بچه های گلم دورتون بگردم یاسین جانم شما هم باش اینجا حواست باشه به من خب قربونه برم من برای خیس کردن سبزه خب شما گندماتون رو یه دو میشورید میریزید توی یه کاسه و توش رو پر از آب میکنید بچه آب داغ نریزید آب معمولی آب ولرم خب میریزید توی آب بعد میذارید بمونه یعنی روش آب بگیره بعد از این چند روز بچه ها بگذره یعنی سه روزی تا چهار روز در میاد جوونه هاش خب بعد از سه تا چهار روز جوونه هاش در میاد و هر روز سعی کنید آبش عوض کنید وقتی جوونه هاش در اومد این نوکش که سفیده و سبز در اومد شما چیکار میکنید آبش رو خالی میکنید تو اون ظرفی که برای عیدتون میخواید بذارید میذاریدش درسته؟ و برای روش رو یه دستی بکنم دار پهنه کنم قربونه دلم دارم خب بله امیر ارسلان جان الان داره خوب میکنه آفای امیر ارسلان جانم خوب کاری میکنه عزیز دلم و اما بچه های کسایی رو که من الان بچه ها سعی کنید گندم باشه الان چون دیگه در عدد فکر میکنم دیرش قرار میشم دیگه خب بعد یه جانم میتونی شما سبت که من نشون بدیم کچولو خب ببینیم بردی جانم رو سلام فرده چشمت بشم من عزیز دلم صبحت بخیر باشه بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان هزار آفرین فرده چند باری کلا بردی جانم دورت بگردم من میتونی یه کوچولو سبزت رو به ما نشون بدی که جوونه زده دوستات ببینن خب بله بله
قربونه برم من. بچه ها اینه ها نگاه کنی، بعدی ها جان زیرش رو پارچه انداخته، روش رو هم دستمال نمدار میذاره. نگاه کنید بچه ها جوونه هایی که داره از گندم میاد، خیلی قشنگه. آفرین بعدی ها جان. آره آره داره رشد میکنه، حسابی ازش مراقبت کنید تا این خوشگل خوشگل بشه. باریکله بعدی ها جانم عزیز دلم. خب ممنونم از شما، قربونت برم من، دست به شما در من. حالا آراد و مهراد گلم رو ببینیم. الان اشکالی نداره بچه ها میخواهد سبز خیز کنن، اشکالی نداره. حالا سلام دارشون بگردم من. ما داریم من که دارم شیر میخورم. منم برم من نوش جونتون. بچه شما هم سبز خیز کردین؟ آره آره. آها میتونید سبزاتون رو نشون بدید به دوستاتون؟ سلام صبحتون بخیر. سلام قربونتون برم من، صبح شما هم بخیر باشه. دیشب گذاشتم، یعنی دو روزه که خیسش کردیم، دیشب هم گذاشتیم که آخه در اومده. الهی شما ما عدس گذاشتیم. آره ما عدس گذاشتیم عزیز دلم. خب بچه هم مال آراد و مهراد هم تازه داره درمه کوچولو کوچولو. مال بردیا جان دیدید بچه ها بزرگتر بود جوونه هاش، بخاطر اینکه زودتر رشد میکنه. قربونتون برم من، دست شما درد نکنه. آراد و مهراد گلم، خب دست شما خودتون قطع میکنه. خب بارو جان ببینیم مال شما رو، سبزتون رو عزیز دلم. خانم سلام دورت خانم معلم هاتون حسینی. سلام دورت سب خانم هاتون حسین درمی خونه مامان بزرگم. من همه مایه رو گفتم، فیلم گرفته همه رو، همه سبزای عیدم گفتم، سبزای عید من رو دیدیم. قربونت برم من، دست شما درد نکنه. باز بکنم باز جان صدام کیچید، من صدا رو قطع کردم، فرد بشم من. خب میتونید بری شما دور بگرد تو کار میکنی خدا بود فرد شما. خب بله بچه ها خیلی امان از این کلاس های مجازی امان. حالا مرسم جانم، جون دلم عزیزم، جانم قشنگم. بچه همه دستتون رو بردید بالا، الان من نمیدونم سبزه داره که نداره که نشون بدم. خب سلام خان، سلام برندشون ما هنوز گندم نخریدیم، ولی میخوایم درست کنیم. فقط جوونه زده ماشمون. آهان ما شما خیس کردی، اشکالی نداره، پس گندم نخر، دوره بگردم من، اشکال نداره گندم نخر چون همون سبز است. خب آفرین ماشمون هم تازه است. آها خب اشکال نداره، پس تازه گذاشتید، انشالله زود زود در میاد، دوره بگردم من. بس به شما درد نکنه قشنگم. خب قربونت برم من عزیز دلم. بله خب آرا جان قرهیم انگار سبزاشو گذاشته، درسته؟ بچه یه بار دیگه اونایی که سبز خیس کردن رو دستاشون رو بیارم بالا من ببینمشون، اونایی که سبز خیس کردن ها، که من بدونم وصلشو کنم. خب رسام جانم، آها آرا جان، پس قراره آرا جانم بعدا برامون خیس بکنه، الان جاییه قراره بعد برامون خیس بکنه. خوب کاری میکنی، دوره بگردم. سلام سلام به نام خداوند بخشنده مهربا. هزار آفرین عزیز. خب میتونی بهتر رو بگیرم خدا رو شد. خب دوباره فکر کردم من آن را سرزا عدس شه بله عدس شه. خب ببینم
آها آفرین. بعد خیلی راستون جا قشنگ سر خورم شده. خیلی عالیه. خیلی بلند شده. بله. وای چی کوزر دوستم بچه ها خوشگل خوشگل میشه. نگاه کنید. خیلی خوشگل. این تخم شربتیه. آها. اینا خیلی بلند شده. سره خیلی بلند. اینا هم عدست. بله خیلی خوب. عزیزم. حسن جان چون صدا خیلی میپیچه دوره دیگه آدم های یه دونه. مجرد اینجا اومده که نویزی بود بردم. خب قربونت برم من. بله عالی بود رسام جانم. دست شما درد نکنه. دورت بگردم من. خب بارو جانم من متوجه نمیشم. نه من شما رو بس میکنم. دورت بگردم جونم. خب حالا ببینیمتون. سلام داره بگردم من. ای جانم سبزتون خودت کاشتی داره بگردم. بله خودم چرا هم زود گذاشتی. خیلی عالیه. بعد چرا آفرین آفرین بچه ها. آرا جان خیلی زود ریخته بود سبزش. خیلی زود روش کرده. داره بگردم من. هزار آفرین عزیز دلم. بچه ها سبزی که آرا جان کاشته میدونی چیه؟ آرا جان سبزتو میگی به دوستات چیه؟ گندم. بله گندم هستش. بچه ها نگاه کنید چه برگای تیز و بلندی داره. خیلی خوشگله آرا جانم. آفرین به شما. دور بگردم من. هزار آفرین عزیز دلم. خب دست شما درد نکنه قشنگم. خب ممنونم از شما. دارت بگردم. بله بچه ها حالا یک مسئله ای رو میخواستیم با هم دیگه صحبتش بکنیم. حالا که سبزارو یاد گرفتیم که چجوری بکنیم چجوری رشد میکنه. دونه دونه رشدش رو نگاه کردیم. وقتی خیلی کوچولو هم تا وقتی که یه ذره بزرگ و بزرگ و بزرگتر میشن و قراره همه با هم سبزه عیدمون رو خیس بکنیم. درسته؟ من قراره بعدش برم زنگ تفریح خیس بکنم. اما بچه‌های گلم دورتون بگردم من. حالا بذارید اول یه کلیپ ببینیم یا نه؟ بذارید اول یکم صحبت بکنیم بعد. قربونتون برم من. ما دیروز که یه آقای نجاری اومده بودن پیشمون در مورد درخت‌ها صحبت کردن، میخوای با هم دیگه یه مقداری در مورد درخت بیشتر صحبت بکنیم، بیشتر بدونیم بچه ها. حالا میخوام من از شما بپرسم ما چه جور درخت هایی داریم؟ چند مدل درخت داریم؟ کسی میتونه یه چند تا چو به ما بگه؟ چند تا از مدل های درخت ها رو به ما بگه؟ من دستا رو میارم پایین، هر کسی که میدونه به من بگه. آفرین. خب بله. خب حالا من کیو بس بکنم؟ خب من بعدیا جان رو بس میکنم. در مورد انواع درخت و غربت سره گلم بگم. خب سلام بعدیا جانم. دوره دگرم بعدیا جانم شما در مورد درخت و چند مدل درخت داری میتونیم بهمون بگید؟ من که خوراکم درخت کار، درخت خورمالو و دیگه درخت سیب. بله آه فهمیدم دیگه. بعد درخت انار، درخت چی؟ درخت بادمجون. بله بادمجون داره دیگه. اصلا من بادمجون بوته داره درخت نی. بعد چه؟ گل سبز. بعد درخت پنگی. تو تنگی هم بود هست. تنگل بلدم. خب بعدیا جانم حالا که انواع اقسام درخت ها رو گفتید بچه ها، ما یه عالم مدل های درخت دنیا داریم. درخت خیلی زیادی. حالا بعدیا جانم این درخت هایی که شما گفتی میخواستم یه سوالی بپرسم. بین درخت کاج و مثلا درخت سیب، درخت مثلا گوجه سبز، خب بین اینا چه فرقیه؟ بین اینه چه فرقیه؟
نصیب میده مثلا ما میتونیم آفرین مثلا سیب میوه آفرین یا گوجه سبز چیه؟ گوجه سبز هم میوه است حالا میخوام بپرسم درخت کاج چی؟ درخت کاج میوه داره؟ نه نداره چوه نداره آفرین آفرین درخت کاج میوه نداره باری کنگه بشه میگیم بودم جونم اون دفعه یاد من هنگام بودم یه دو کاج بود راست از اون یکی من عکس رو بهت میفرستادم بله خیلی عکسش قشنگ بود درسته دوره بگردم خیلی عالی فدتشم کلی لذت بردم من خب بعد یه جانم دوره بگردم ممنونم از شما فدای چشمات بشم من ممنونم انقدر گرزم من انقدر گرزم من دانم آب افتاد دانم خیلی دهنم آب افتاد خیلی حالی فایده آره آره یه کوچولو دیگه سب بکنیم اومده خب قربونت برم من ممنونم عزیز دلم منم شما رو میبوسم بچه ها درست گفتم بردیا جان اینو من اگر بتونم بعدم به حسابش برسم خوب میشه چرا نمیره خب بچه ها درخت ها دو مدل دو تا تفاوت خیلی بزرگ با هم دارن یکی این که یه سری از درخت ها هستن که میوه میدن یه سری از درخت ها هستن که میوه نمیدن ما بهشون میگیم درخت های بی ثمر و درخت های با ثمر یعنی ثمر میوه به عنوان ثمرشون هستش به ما میوه میدن بچه خیلی از درخت ها هستن که میوه ندارن مثل کاج، سرو، بید مجنون این درخت ها هستن که میوهی نمیدن و برگ های بزرگ دارن یا به عنوان سایه ازش استفاده میشه کرد یا به عنوان کارهای دیگه حالا من از شما میخوام بپرسم که ما دیروز با هم صحبت کردیم گفتیم درخت ها حالا الان فهمیدیم یه سری از درخت ها میوه دارن یه سری ندارن ولی در کل میخوام ازتون بپرسم ببینم از درخت ها چه استفاده هایی میشه کرد چه استفاده هایی میتونیم ما انجام بدیم ازشون خب ببینم آرا جان رو باشه هر که میدونه سوالا رو دست بالا کنه ها خواهم ازش بپرسم خب آرا جانم ببینم شما رو دورت بگردم آفرین آرا دقرایی پسر گلم قربونت برم من آرا جانم آها دورتون بگردم من خب آراد گلم زود وست کنی فدا چم خب قربونت برم من عزیز دلم من یه سوال آراد جانم یه سوال از شما داشتم میخواستم بپرسم که از درخت ها چه استفاده هایی میشه کرد چند تاشو میتونی به ما بگی؟ از درخت ها میتونیم نفس بگیریم آفرین اکسیژن تولید کنن دیگه نمیدونم میز درست کنیم از کمد درست کنیم پس از درخت ها میتونیم برای ساخت وقتی استفاده کنیم بعد درخت ها میوه میدیم وقتی که میوه هاش درست بوک شدن ما میوه رو میگیریم میدیم به میوه فروشی ها میوه فروشی ها میفروشن به مردم آفرین پس از میوه درخت ها میتونیم استفاده بکنیم باری که الله به شما باری که الله دیگه میتونیم چی؟ بگی تو صدا نداری قربونت برم من سب کن الان صداتون رو بس کنی خب یه چیز بگو خب میتونیم درخت از چوبای درخت مجمه درست کنیم قاب عکس درست کنیم بله بله
درسته. میگن وقتی ما میریم جنگل، خب وقتی درخت رو تماشا میکنیم چه حسی پیدا میکنیم؟ لذت میبریم از هوای تمیز. کلبت تمیز. نه جنگل، جنگل تمیزه هواش. کرونایی که البته چی هست؟ کرونایی. آره واقعا واقعا. اما حالا که از هواش نخواهیم بگیم لذت ببریم یا نه، از چی لذت ببریم؟ از دیدنشون، درسته؟ هزار آفرین به شما آره جانم، ممنونم از قشنگم، دست شما درد نکنه. خب قربونت برم. من حالا قطع میکنی بذارم یا من قطع کنم؟ قربونت بشم. خب بله بچه ها، ما از دیدن از درختان استفاده های زیادی میکنیم. میتونیم از برای تولید اکسیژن ازشون استفاده بکنیم، میتونیم از چوبشون برای ساخت وسایل مختلف استفاده کنیم، یا اینکه از میوه هاشون استفاده کنیم. بچه ها از دیدنشون، زیباییشون لذت ببریم. اینم یه نکته هستش. و اینکه بچه ها حیوانات و خیلی از چیزهای دیگه هم، حشرات هم از درختان استفاده میکنن، پس فقط ما نیستیم ازشون استفاده میکنیم. حالا ما یه راهکار دادیم، گفتیم برای اینکه آفرین یاسین جانم، آفرین، بذارید من یاسین جان رو هم بس کنم. یه چیز خیلی خوب گفتش، دوستم از زبون خودش بشنوید. خب سلام جلوگیری از جونم، جلوگیری از سیل. آفرین جلوگیری از سیل. اما چجوری قدرت بگردم من؟ چجوری این اتفاق میفته؟ درخت صورت آب میگیره. آفرین. بله بچه ها، درختان و بوته ها و گیاهان برای جلوگیری از سیل خیلی مناسبن. اما چجوری؟ وقتی که درختان روی زمین قرار دارن، ریشه هاشون توی خاک محکمه، درسته؟ و بچه ها خاک رو نگه داشته ریشه هاش. وقتی که سیل داره با سرعت میاد، جون دلم خانم تفرنده، اگه یه چیزه نهال باشه نجولای سیل رو نمیتونه دیگه بگیره، ریشه در میاد. اگه ضعیف باشن نمیتونه. آفرین درخته مقابل یا بوشه های مقابل درخته بوشه نرسیده که اون وقتی باشه همونتون با جمع شده سیل در میبره با خود. آفرین بله درست داره بگردم. من میگه نهال های نهال به چی میگن میدونی؟ نهال درخت های کوچیک. آفرین نهال بچه ها به درخت های کوچیک گفته میشه، به درخت هایی که تازه دارن رشد میکنن، یعنی نه دونه هستن نه درخت بزرگ، یه درخت نازک و کوچیکی هستن. ولی سیل نمیتونه دوام بیارن، ولی درخت های بزرگ و پهن که سال ها روش کردن بله میتونه در مقابل بله. آفرین سیل میاد از ریشه درش بیاره میخوره بر میگرده. بله درسته داره بگردم. من بچه ها درخت های بزرگ وقتی میشه هاشون تو خاک خاک رو محکم گرفتن، وقتی که سیل داره با سرعت میاد میخوره به این درخت ها، هی سرعتش کم میشه، هی میاد میخوره کمتر میشه و باعث میشه از اون میخوره تا کلش بترکه. آره راست میگی، میخوره به تکلش بتره که او سرعتش کم میشه. خب میگم یاسین جانم داره بگردم. من حالا که اینقدر قشنگ شما به ما گفتی، یه سوالی داشتم من از شما، میخواستم بپرسم. گفتی ما یه راه حلی دادیم برای اینکه درخت ها از بین نرن، درسته؟ بله. خب این راه حل چیم؟ درخت هایی کم ترین قطع کنیم، ولی اگه زیاد درخت قطع کردن رو تو روز درخت کاری یه نقطه بیشترین بکنیم. آفرین بله بچه ها درست گفت یاسین جانم، فرد بشم ممنونم از شما، دوره بگردم، دست شما درد نکنه یاسین گلم. خب بله بچه ها، یاسین جانم درست گفتن.
ما بچه ها برای اینکه درخت ها از بین نرن، حالا چه جوری میشه که درخت از بین برن هم میگم بهتونا، اما برای اینکه درخت ها از بین نرن، من آخر میتونم برای اینکه درخت ها از بین نرن بچه ها چی کار باید بکنیم؟ باید بچه ها درخت بکاریم، درخت های بیشتری بکاریم. یکی از راه حلش اینه که درخت های بیشتری بکاریم. این درخت های بیشتر هم باعث سرسبزی بیشتری میشن، هم باعث استفاده بیشتری میشن، خب و خیلی موارد دیگه. حالا درخت کاشتن، بچه ها در مورد اینکه درخت کاشتن یاسین جان گفتن روز درخت کاری. روز درخت کاری چه روزیه و چه جوری این اتفاق میفته؟ حالا من در موردش بهتون میگم. اما قبل از اون در مورد این که چه چیزهایی باعث میشه که درخت ها از بین برن میخواییم با هم صحبت بکنیم. یکی از پسره گل من ببینم. خب بذارید من از کی بپرسم. خب از مهرسام جان. مهرسام جان ببینم شما رو دورت بگردم. بله. خب سلام قربونت برم من. سلام. عزیز دلم. خب مرسام جانم قربونت بشم، شما میتونید به من بگید که درخت ها چه چیزهایی باعث از بین رفتنشون میشه؟ با یعنی از بین برن؟ بله با دره پوست درخت ها اگه از بین ببری این یه سوال. بعدش هم اگه درخت خراب باشه که یعنی چنده سوده باشه که یعنی سر اومده باشه، خب میتونی ازش استفاده کنی چون اون یه موجود زنده نیست. اما اگه درخت زنده ای باشه نمیتونی. آها بله درسته. حالا شما گفتید که بچه ها اگر ما یکی